یک نکته‌ای که باز جایی این دارد که انسان خدا رو شکر کنه این است که بعد از انتخابات و پیروزی نامزد مورد قبول مردم با رأی خوب و بالا، درصد بالا به حمدالله، برخورد مسئولان کشور برخورد خوبی بود. نشانه طمأنینه و آرامش روحی لازم در کشوره. اینی که مسئولین درجه اول و تراز اول کشور بیان با رئیس جمهور منتخب ملاقات کنن و دیدار کنن و حرف بزنن و اظهار نظر کنن، تبادل نظر کنن، چیز خیلی خوب است. اینی که نامزدهایی که رأی نیاوردن به نامزدی که رأی آورده تبریک بگن و اظهار علاقه و ارادت بکنن، چیز خیلی خوب است. این هم جزو نعم الهی است. امیدواریم انشاءالله خدای متعال این رو برای کشور ما روز به روز این جهتگیری ها رو افزایش بده. این رو مقایسه کنید با رفتار آمریکایی‌ها که بعد از آن یکشون پیروز شد اون دیگری با او چجوری رفتار میکرد، حرفاش و اظهاراتش و اینها که یادتونه چند ماه قبل از این چه وضعی داشتن اونها.